لیکن میترسم. از حسرت قادر به خانه اومده است. اوه، خدا رو شکر. کمی پیاده سیر کنیم؟ مایلش. نه به خدا، بعد یک هفته هم این بوی نمی رود. پگاه فراشان می آیند که به هر حال تازه می کنند. بالا نیز رسوا گشته است، همه جا بنزین شده است. دسته دری حجره مرد شکسته است. شاید جناب کمال با کیت زده باشد. خیریت در وقتش آمد. همین طور است ریزو، 1000 بار شکر می گویم. با من نگاه کنید، شما با استاها زنگ زدید؟ زنگ زدم به فراش استا، به همش زنگ زدم. پگاه همشان می آیند. حل میکنند اما این اویله رو کی حل میکرده باشد؟ در آخر مرد هم دیوانه شد. او بیچاره چیکار کند؟ سخت عصبی شده است. حال آن که خصلتی او چنین نیست. او هم واهمه کرد گویا که در این عالم تنها پدر و مادری وجود میشده باشند. عصبش ویران شده است، معلوم. البته ویران می شود. دخترم تنها جدا شدی نیست، 2 ماه می شود که چی حادثه ها رو اثر می گذراند. از مردن گشت. همین خیل، اما این قدر واهمه لازم نبود. خودی رو بینید، سالها به پدر در عدن زندگی کرده است، ولی باری هم صدایش رو نشنیدیم. دخترم التماس گپ های سفسطه نگو. مرد با پدرش سخت دل بسته است. جناب کمال ولسیپد نیست که او را به نوبت استفاده برند. چی باید مرد میگفت که 20 سال ما استفاده بردیم، اکنون مرحمت گیرید نوبت شما؟ این کاری به منطق است. لغ را بس کنید. من از سحر یگان چیز نخوردم، معده‌ام شکاف شد. اینش را فراشا میکنند. بس است، بس. فراشا خودشان تازه میکنند. ریزا با من نگاه کنید، همه اش یکسو. امروز آن زن به شرکت برای چی رفته است؟ اینش باز یک حکایه دیگر. قریب بود که خون ریزی میشد. خیریت من آنجا بودم. گرسنه‌ام گفتم. کجا شد خوراک؟ فهمم. خیر رفتیم. باقی مانده‌اش را پگاه یک طرفه میکنیم. جواری مکه ها تیار شدند. همین خیر. از کجا پیدا شد؟ از درونی جیوان پیدا کردم. قادر دوست می‌دارد گفته تیار کردم. خطا کردم. دستانت درد نکند. در استانبول حیاتی ما همیشه همین خیل می‌گذرد. هر روز جنگ و جنجال می‌کنیم. جنجال خوب است. انسان را هوشیار می‌کند. اگر از عهده‌اش نبرایم چی؟ از عهده چی؟ از عهده یک عائله شدن. تو میخواهی که این جواری مکه ها در گلویم درمانند حسرت؟ من به تو احتیاج دارم قادر. مادرم هم به تو احتیاج دارد. اگر تو نباشی ما در این شهر زندگی کرده نمیتوانیم. بر پدرت لعنت. توبه استغفرالله. کمال با او فشار نار مایلش. التماس. مایلش. آمدن. خوش آمدید پدر. خوشبخت باش دخترم.
мен бад ғайб назан майлаш писарам. التماس من به حجره‌ام میروم. قادر میدانیم به پدر بابایا رسیده ای، رنجیده ای. من هم رنجیدم. هنگامی به ویا رسیدنت من در نزدت نبودم، حق هستی. بار اول کی گپ زدی نمیدونم. بار اول کی قدم زدی نمیدونم. در زادروزهایت اشتراک نکردم، حق هستی. دوچرخرانی را یاد ندادم، راندن ماشین را یاد داده نتوانستم. بار اول کی عاشق شدی نمیدونم. نزدت قرض دارم، حق هستی. باید بسیار چیزها را جبران کنم، اما از من رو نگردان. فهمیدی پسر؟ من پدری تویم و تو رو خیلی دوست می‌دارم. مادر در حقیقت رفتن میخواهید؟ من بعد شما فکری مرا نکنید، من فکر شما رو میکنم. شما برای من از همه چیز قیمت‌تر هستید. مادر برای خاطر شما آنجا میروم، وگرنه کسی مرا آنجا برده نمیتواند. میدونم دخترم، میدونم. رفتیم. اصلا باید نرویم، این کاری ما خطاست. آخرین باز صبر کنیم ها؟ برای خاطر من. ایستید که ایستید لازم نیست، خودم میکشه. صبح بخیر اخی رضا. صبح بخیر دخترم بشین. اینقدر بنزین با اینجا چیکار ریخت اپا؟ تو چیکار داری دادن؟ از پس کارچم زود زود. یا توبه کردم خدا. بسیار دور و دراز کردی قاسم. تو زرگر هستی یا پلیس؟ مال در پیش چشمان تمش بیقدر است. چی؟ بیقدر؟ اینها همه کمبودی داره. اگر دوستی دیرین نمی بودیم اینجا آمده مشغول نمی شدم. بیامان نغمت را یک سو گذار. گپ زن، از دهانت چند می براید؟ برای همهش 2000. چی؟ شرمنده کردی؟ ماشین لباسشویی، گاز، یخدان، باز اینقدر چیز و جاره. دیگر میده چویده هاشون نشمردم. نخود 2000 شود. ای بالا برا بالا. به خدا 1 درم هم علاوه نمی. بالا برا برا برا. نرخی آخر 2005.